我在太烦忧。درختی سوخت، دودش شعری گریان برای باغ نوشت. باغ که سوخت، دودش داستانی بس غمگین برای کوه نوشت. کوه که سوخت، دودش قصیده‌ای اشک‌آلود برای روستا نوشت. روستا که سوخت، دودش نمایشنامه‌ای تراژیک برای شهر نوشت. در شهر اما زنی بود که زیبایی درخت و کوه و روستا و شهر را یک جا در دل و قامتش داشت. آنگاه که به خاطر آزادی خودسوزی کرد، دودش داستانی بی پایان برای سراسر سرزمین نوشت.